Islamic Research Center. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. گفتگوی امروز از طریق انترنشنل اسلامیک ریسرچ سنتر سیدیو مخاطب می باشیم در متعلق تفسیر سوره بقره. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. سورة البقره مدنی سورت می باشد. نزول وی در مدینه منوره صورت گرفته است. با اعتبار مصحف دوم سورت می باشد. این سوره بقره خیلی طویل سورت و دارای احکام، قوانین، اوامر، نواهی. در این سورت دعوای مرکزی سورت دعوای توحید است. اگر یقیناً انسان این سورت را از عاجزی و انکسار خشوع قلب تلاوت کند و در هر یک آیت غور و فکر کند، یقیناً آن شخص کامیاب می باشد. فضائل سوره بقره در مختلف احادیث وارد شده و گذشت. بحث امروز الف لام میم از اینجا آغاز می شود. درس امروز در شأن الف لام میم که تقریبا 3 حرف می باشد. الف لام میم مختلف تفاسیر، اقوال ذکر است، اما افضل، اعلا، بهتر قول این است که والله اعلم بمراده. این الف لام میم را یا در شروع چند سورت‌هایی که مختلف الفاظ می باشد، الف لام میم، الف لام را، الف لام میم را و غیره، این حروفها را، این الفاظها را علاوه از خداوند کسی معانی و مقصودشان را نمیداند. یک قول. بعد قول این است که این حروفها
با 2 3 کم و بیش در ابتدای سورت ها ذکر اند، اشاره به طرف نام خداوند می باشند که اینها نامه های خداوند هستند. بعد قول این است که اینها در ابتدای سورت ها که آورده شده است یک راز می باشد در میان الله و رسولش. بعد قول این است که یہ اشاره به معجزیت قرآن کریم می باشد. کسانی که در شأن قرآن کریم اعتراض داشتند، اشکال داشتند، الله رب العالمین نے مخالفین را با آشکار الفاظ مقابلشان اعلان کرد. اگر کسانی که در قرآن کریم، در نزول قرآن کریم شک دارد که این از طرف خداوند نمی باشد، باید به این حروفها غور و فکر کنند. بعد اقوال این است که الف لام میم، به این معنی الف به معنای انا، لام به معنای الله، میم به معنای اعلم. انا الله اعلم، من الله هستم، به این معانی و مفاهیم مقاصد اینها ما خوب میدانم. علاوه از من کسی معانی و مقاصد اینها را نمیداند. به هر صورت بعد قول این است که مراد از الف الله، مراد از لام جبریل یمین، مراد از میم محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. با این معنی که الله رب العالمین قرآن کریم را توسط جبریل یمین و محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نازل کرده است و نزول شده است. به هر لحاظ مختلف اقوال از مفسرین، لہذا افضل بهتر در این حروفها این است که اینها از حروفهای مقطعات می باشند. به اینها آمنا و سلمنا، در این حروفها بحث کردن چنانچه از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یا از قرآن کریم صریح الفاظ معانی وجود ندارد. لہذا بهتر این است که والله اعلم بمراده، این حروفها را معانیشان را علاوه از خداوند کسی نمیداند. خداوند خالق یکتا، منزل این کتاب می باشد، نازل کننده کتاب می باشد. این اعجاز قرآن است که در مقابل مخالفین الله رب العالمین ارشاد فرموده است، ذکر نموده در اوایل چند سورتها. ذالک الکتاب لا ریب فیه، بعضی از برادران در لفظ لا ریب، ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین، این تلاوت درست اما از نگاه معانی به این شکل ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین باید که در لفظ فیه وقف کرده شود، چرا که این ضمیر از راجع به طرف کتاب می باشد. ذالک الکتاب، ذالک اسماء اشاره، اسماء اشاره از نگاه لغت اشاره به طرف دور. زمانی که این الفاظ استعمال می شوند ذاکا ذالکا،
در آن محل مقامی که دور بده باشد در آن محل مقام استعمال می شود. اما هذه تلک این اسمای اشاره قریب کجایی که نزدیک بده باشد هذه استعمال می شود یا تلک. لیکن مختلف اقوال است. اغلب زیاده قول این است که ذالک و تلک اسمای اشاره دور و نزدیک در محل یکدیگر استعمال می شوند. لہذا ذالک در اینجا معناش به معنای قریب می باشه که ذالک الکتاب لا ریب فیه، این کتاب است، لا ریب در این کتاب شک و شبهه نیست. ذالک الکتاب این کتاب است، لا ریب فیه در این کتاب شک و شبهه نمی باشد. هدی للمتقین، چنانچه در شان ضمیر در شان قیامت الله رب العالمین ارشاد فرموده است که لا ریب فیها، زمانی که مرجع مذکر بده باشد با همو مقابل ازو ضمیر آورده می شود. لہذا الکتاب مذکر است، فیه هم ضمیر اینجا راجع به طرف الکتاب می باشه، این هم مذکر است. در متعلق قیامت که است لا ریب فیها آورده شدگی است در سورة المؤمن. از ساعت لفظ قیامت می باشد، لہذا ضمیر هم با مقابل ازو آورده شدگی است. لا ریب فیها. هدی للمتقین، هدایت می باشد برای متقین، هدایت می باشد برای پرهیزگاران. هدا، لفظ هدایت یک لفظ است که برای راست مستقل، چنانچه الله رب العالمین ارشاد فرمودند انک لا تهدی من احببت ولكن الله یهدی من یشاء. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خواهش دلیش بود در شان عمکش پدر کلانش کوشش کرد که ایمان بیارد، اما الله رب العالمین برای رسولش وحی فرستاد که هدایت به دستی تو نمی باشد، اختیارات هدایت توانای قدرت تو نمی باشد. آن چیزی که آن شخصی را که می خواهی که تو هدایت بتی آن را هدایت دادن نمی توانی. و رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در شان مشرکین کفار یهود چنین آرزوها داشت که اینها چرا ایمان نمی آرند. الله رب العالمین ارشاد فرمود که نفس خود را در سورة کهف، نفس خود را در هلاکت نه انداز، چرا که هدایت به اختیار من است. کسی را که من بخوام هدایت بتم، کسی را بخوام گمراه کنم، اختیارات از من می باشد. چنانچه الله رب العالمین ارشاد فرموده و من یضلل الله فلا هادی له. مختلف الفاظ می باشد، آیات مبارکه در مختلف سورتها موجود می باشند. هدایت از اختیارات خداوند، شخصی را که خداوند گمراه کند کسی نمی تواند که آن را براه راست هدایت بدهد.
و شخصی را که الله رب العالمین هدایت بدهد هیچ فرد نمیتواند که آن را گمراه بسازد، چرا که هدایت از اختیارات بشر نمی باشد. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم من حیث داعی انذار نذیرا و بشیرا، الله رب العالمین من حیث داعی فرستاده، مسائل وحی را مکلف مسئول گردان بالایش و حکم برای رسولش این بود که این احکام مسائل را برای امتت برسان. انذار و ابشار، اینها را بترسان از جهنم که از حالات جهنم، از خوفناک جهنم، از عذاب جهنم، و بشارت برایشان بده از جنت، چیزی که در جنت می باشه از انواع نعمتها، مختلف نعمتهایی می باشه که چشم بشر ندیده است، زبان بشر آنها را نچکیده است. آن نعمتهایی هستند که الله رب العالمین برای بندگانش وعده کرده است در جنت. هدا، لفظ هدایت یک لفظ است که هیچ فرد نمیتواند که از طاقت خودش، از اختیارات خودش خود را براه راست، آن چیزی که نفسش تقاضا دارد با او را روان کند. هدایت از توفیق خداوند، با توفیق رب العالمین، با توفیق اله. الله رب العالمین کسی را که توفیق می دهد، هدایت می دهد، آن ذات یکتا اختیارات دارد، اختیارات کل، تصرفات کل، ما فوق الاسباب ما تحت الاسباب، در تمام در زیر سلطه و ملکیت آن رب العالمین می باشد. هدایت از هیچ اختیارات بشر، انبیاء و رسول، اولیاء الله نمی باشد. هر قدر چنانچه در معاشره ما بعضی از بزرگان، پیران، کسان خود را خیلی معتبر مقام از نظر خودشان داشتن، آنها برای زیر دستهایشان، مریدهایشان یک دعوت، یک بشارت، یک وعده می دهند که ما اگر بخواهیم، هر آن چیزی که بخواهیم در نزد خداوند ما می توانیم که شما را نجات بدهیم. لیکن این الفاظها به زبان گرفتن آسان است، در عمل کرد از اختیارات بشریت نمی باشد. انبیاء بده باشد، رسول باشد، اولیاء الله بده باشد، هر آن فرد، هر آن شخصی که خود را خیلی مقرب درگاه الهی می داند، به دست با اختیارات از او هدایت نمی باشد و آن نمی تواند که هیچ فرد را گمراه بسازد یا هدایت بده. لہذا رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و همچنین داعیین توحید، مبلغین، تنها مسائل، احکام، راه راست را برای مردم واضح می‌گردانند، حق را پیش روی مردم واضح می‌سازند از دلایل عقلی و نقلی وحی، اما هدایت به دست، به اختیارات کسی نمی باشد. هدایت در قرآن کریم مختلف الفاظها، مقامها ذکر شده است. هدی و رحمت للمؤمنین،
هدی للناس. قرآن کریم هدایت می باشد. در اینجا برای متقین ذکر شده است. هدایت برای کسانی است که ایماندار باشند، موحد بوده باشند. هدایت برای آن شخص هاست. این قرآن کریم یک سببی می شود برای راهنمایی انسان ها، برای راهنمایی آن اشخاص هایی که ایمان آوردند. للمتقین، قرآن کریم هدایت می باشد برای پرهیزگاران، برای آن شخص هایی که اشخاص هایی که خود را به اوامر نواهی خداوند وابسته کردند، پابند کردند، خود را در تمام اعمالشان عمل کرد نمونه جور کردن، عمل میکنند. متقین این قرآن کریم برای همچنین مردم هدایت می باشد. متقی کی را گفته می شود؟ متقی شخصی را گفته می شود که حرام حلال را تمیز کند. متقی شخصی را گفته می شود که از خداوند بترسد. متقی شخصی را گفته می شود که به اوامر نواهی خداوند وابسته باشد، عمل کند. متقی شخصی را گفته می شود که در اعمالش، در معاملاتش حکم خداوند را پیش رو داشته عمل کند. در شأن متقین اقوالهای زیاد می باشد از مفسرین و از نگاه احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. چنانچه عمر بن خطاب رضی الله عنه از ابی بن کعب رضی الله عنه سوال کرد متقی چی را گفته می شود؟ ابی بن کعب رضی الله عنه گفت تقوا آن چیزی را گفته می شود که یک شخص در راه روان است، در یک راه روان است، پیش رو درخت می باشه، در راهی که راه روان است در او راه درختهای خاردار می باشه. اب آن شخص از همین درختهای خاردار خود را می خواهد که دور بسازد، پیش برود، خود را خارج کند، چرا که راهی که پیش روی داره، منزلی که پیش روی داره از همین راه میگذرد. از این راه خود را چطور خارج کند؟ در زمان رفتارش که پیش رو درختای خاردار می باشه و انتهایی با بسیار دقت، با بسیار فکر هوشیاریش، چست و چالاکیش لباسهای خود را، ازار خود را، چادر خود را کوشش میکند که با جسم خود بچسباند و از این راه که در هر طرف درخت خاردار وجود دارد تیر شود. کدام خار در لباس این شخص یا در جسم این شخص نزند، زخم نکند، جسمی از او را، کالاهای آن شخص را پاره نکند. در اثنای گذرگاش، در رفتارش کوشش میکند به حد اخیر که از این راهی که خاردار است خارها را یکسو کرده خود را به بسیار محافظت و لباسهای خود را به محافظت از این درختهای خاردار تیر کند، بگذراند. تقوا همچنین می باشد. هر آن چیزی که در معاشره موجود است، حلال، حرام، تمیز، شک و شکوکات، سود، حق مردم، حق همسایه، حق ذوی الارحام، ذوی القرب، اقارب، این مختلف انواع هاست، مختلف جماعت هاست که در معاشره ما
در معاشره وجود است. این شخصی که خود را متقی میخواهد جور بسازد، هر آن چیزی که در معاشره دیده می شود باید از آن چیزهایی که برای آن شخص نقصان ضرر وارد میکنند از آنها خودداری کند، بپرهیزد، محافظت خود را، حفاظت خود را کند. اگر هر آن چیزی که پیش رو آمد نه حلال تمیز شد نه حرام، دیگر مسائل معاشره‌ای، در مسائل معاشره‌ای، در مسائل همسایه‌داری، در مسائل دیگر مسائل هست، مسافر است، فقیر است، مسکین است، درویش است، اگر این حقوق ها را پیش رو مد نظر خود نداشته باشد، حقوق اینها را اگر انجام ندهد، حقوقشان را ندهد، حقوق شناسی اینها را نفهمد، نداند، آن شخص متقی شده نمیتواند. تقوا به این معنا که هر آن چیزی که از طرف الله رب العالمین و از طرف رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اوامر و نواهی، قوانین اوامر ثابت است، کما حقه بپذیرد، عمل کند، آن شخص متقی می باشد. الذين يؤمنون بالغیب. سورة بقره قبل از دعوای توحید سه جماعت را به طور تمهید ذکر نموده است. جماعت اول از جماعت مباشره که به لفظ متقین ذکر می شود و این متقی اشخاص و برای این جماعت الله رب العالمین 5 اوصاف ذکر کرده است. جماعت اول ایماندار، مردم ایماندار می باشند. قرآن کریم اینجا لفظ متقی و در اوصافش، در صفت اولش الذين یؤمنون بالغیب آورده است که برای مردم متقی 5 اوصاف می باشد. از جمله تمهیدات برای این جماعت در ابتدای این سوره بقره 5 اوصاف ذکر کرده است. صفت اول این است که الذين یؤمنون بالغیب، آن شخصی که آنانی که ایمان آوردن به غیب، الذين آن اشخاص هایی که ایمان آوردن به غیب، و یقیمون الصلاة نماز قائم کردن، نماز قائم میکنند، و مما رزقناهم ينفقون هر آن چیزی که ما برایشان دادیم خرج میکنند. الذين یؤمنون بالغیب، آن اشخاص هایی که ایمان آوردن به غیب. ایمان بالغیب چی را گفته می شود؟ فضیلت این از نگاه حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و اقوال مفسرین محدثین مختلف تفاسیر موجود است. بالغیب در یک سفر معاذ بن جبل رضی الله عنه و دیگر صحابه، تقریبا 10 صحابه بود، والله علم کم بیش، صحابه کرام از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یک عرض کردن، سوال کردن که
آیا از ما کرده کدام جماعت، کدام گروه هست که زیاده فضیلت داشته باشه؟ چرا که ما به الله و رسولش به آن چیزی که اوامر نواهی است ایمان آوردیم، قبول کردیم، عمل کردیم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمود از شما کرده آن اشخاصهای آنها بعد از شما می آیند فضیلت آنها زیادر می باشد. چرا؟ به خاطر این که من در میان شما، در نزد شما موجود می باشم، شما مرا به چشمه هایتان دیده میکنید، دیدار میکنید، مشاهده میکنید و حکم خداوندی برای ما میآید، ما برای شما واضح میسازم. یک جماعت دیگری هست که بعد از شما میآید، وجود ما نمی باشد، آنها ایمان دارند با دو اوراق، در میان دو اوراق چی احکام ها و مسائل هایی که هست، با این دو پوش که در میان این دو پوش حکم الهی است، کلام الهی است، اینها ایمان دارند. مرا اینها ندیدن و الهی را ندیدن، موجود نبودن، اما اینها ایمان کامل دارن. اینا گفته میشه ایمان بالغیب، تصدیق، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. لہذا این قسم مردم فضیلت دارن. و بعضی روایت ها هست که فرشته در نزد خداوند است، مقام آنها، فضیلت از آنها دیگر می باشه. و همچنین صحابه کرام رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در نزد اینها موجود می باشه، فضیلت اینها دیگر می باشه. و بعد از این آن اشخاص هایی هستند که نه الله را دیدن، نه فرشتگان را دیدن، نه کتب سماوی را دیدن، نه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم را دیدن. آن اشخاص هایی که بعد می آیند فضیلت اینها از اون مردم کرده زیافتر می باشد. چرا؟ ایمان اینها به غیب است، چیزی که الله و رسولش گفته است در دسترس اینها کتاب ها موجود می باشد، کتاب خداوند قرآن کریم و سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. منعاً اینها با این دو احکام، با این دو قانون ایمان دارن، ایمان بالغیب. الله را اینا ندیدن، فرشتگان را ندیدن، کتب سماوی را ندیدن، انبیاء ما سبقه را ندیدن، محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم را ندیدن، اما با این تمام اینها ایمان دارن. این را گفته می شود ایمان بالغیب. چرا که الله را و فرشتگان را، کتب سماوی را، محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم از طریق وحی برای امتش واضح گردانده، فهمانیده. لہذا آن اشخاص هایی که بعد از وفات رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تا به قیامت می آیند، این مخلوقات با الله و رسولش ایمان دارند و فرشتگان با کتب سماوی ایمان دارند. فقط این را گفته می شود ایمان بالغیب. ایمان، لفظ ایمان که است در عمل کرد از نگاه احادیث و قرآن کریم، نفس ایمان کم و زیاد می شود. چرا؟ تعلق این به عمل دارد، تعلق این به عمل دارد. الایمان یزید و ینقص
احادیث موجود است و همچنین در قرآن کریم و اذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا، زمانی که در نزد اینها قرآن کریم تلاوت کرده شود، احکامات الهی تلاوت کرده شود، ایمانشان زیاد می شود. لہذا از نگاه قرآن کریم و احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت می شود که ایمان کم و زیاد می شود. انسان عمل نیک کند درجاتش بلند می شود و اگر عمل بدبختی کند درجات از او کم می شود. ایمانش در دو حالت می باشد، نیک و بد. اعمال صالحه انجام بدهد ایمانش زیاد می شود، اعمال بد فسق فجور فحشا انجام بدهد ایمانش کم می شود، کمزور می شود. و یقیمون الصلاة، ایمان بالغیب. در غیب روز حشر را ندیده، حساب کتاب را ندیده، احوال جنت و دوزخ را ندیده، لیکن ایمان دارند. این اشخاصها به الله و فرشتگان، کتب سماوی، انبیا و به محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم بروز قیامت، بروز حشر، به وزن اعمال، میزان، حساب کتاب و به احوال جنت و دوزخ اینها ایمان دارند. این را گفته می شود ایمان بالغیب. و یقیمون الصلاة، نماز قائم میکنند. در اقامت الصلاة مختلف روایت است، اقوال می باشد. اقامت الصلاة به این معنا که با وقت مقرر، 5 وقت اوقات مقرر پابند می باشند. و یقیمون الصلاة، 5 اوقات خمسه، 5 اوقات خمسه را اینها ضایع نمی سازند، تعقب میکنند، ادا میکنند. اما اقامت الصلاة آیا از نگاه خودشان، از طرز طریقه خودشان، چیزی که شنیدن، از آبا و اجداد دیدن، همچنین نماز میگذارن؟ نه خیر. بلکه اقامت الصلاة مراد است تکبیر و تحریمه، قیام، قرائت، رکوع، سجود، این تمام فرایض می باشند در اقامت الصلاة داخلند. اقامت الصلاة آن نمازی که الله برای رسولش وحی کرده است و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در نزد صحابه گزاریده و در احادیث مبارک موجود می باشد، آن نماز است، قابل قبول است. رکوع من، قیام، قرائت با خشوع، عاجزی، انکساری بده باشد، انتهایی ترغیب الی الاخرت، به این معنی فکر آخرت پیش رو داشته باشد، از فکر دنیای خود را دور بسازد، دور بگیرد. در نماز تمام افکاری که در خارج، اذهان که در خارج دارد، آن اذهان افکار خود را طرف خداوند متوجه بسازد، انتهایی به خشوع و عاجزی نماز بگذارد. زمانی که نمازی در صحنه نماز، جای نماز حاضر می شود، برای آن اولا شرط است که
جسمی از او پاک بوده باشد، لباس از او پاک باشد، مصلا و جای نماز از او پاک بوده باشد، تمام آن انواع خورد و نوش آن پاک بوده باشد. اگر این مسائل ها در وجود آن شخص وجود داشته باشد، نماز آن به دربار الهی قبول می باشد. و رکوع و سجود تمام ارکان به گفته رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، طرز و طریقه رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باشد، نمازش قابل قبول است. این چنین عبادت به درگاه الهی مقامی دارد، اما نفس از آن پاک نمی باشد، لباسش پاک نمی باشد، جای نمازش پاک نمی باشد، خورد و نوشش پاک نمی باشد. لہذا اگر آن شخص شب و روز سر خود را در سجدگاه بگذارد، در سجده بزند، سجده ریز شود، قرآن کریم را در یک رکعت یک سپاره بخواند، دو بخواند، کم و بیش بخواند، نماز آن شخص قابل قبول نمی باشد، عبادتش ضایع است. چرا؟ و یقیم الصلاة در این شرط است که از هر قسم شک و شکوکات، از آن چیزی که در او خدشه بده باشد برای در ذهنش وارد شود که در لباس ما صفایی نمی باشد، در جای نماز ما صفایی نمی باشد، در خورد و نوش ما صفایی نمی باشد، حقوقی دیگر برادرها مسلمین شامل است، اما ما حق تلفی میکنم. لہذا آن شخص خود را اولا ظاهرا باطنا پاک کند، نماز ادا کند، نماز بگذارد. وگرنه چنین افعالی که او داشته باشد، در چنین امور که این غرق بده باشد در غیر احکامات الهی، به این معنا که در فحشا، در بی‌حیایی و در حرام خوری او غرق است، ملوث است، لہذا اعمالش به نزد خداوند قابل قبول نیست. و یقیمون الصلاة، لفظ الصلاة، صلاة بعض اقوال این است که به معنای صلوین گفته می شود. آن استخوانی را که در پشت انسان به طرف پاهای انسان وصل می شود، در هر دو جنبه انسان وصل می باشد، در زمانی که رکوع و سجود میکنه جسم انسان در حرکت می آید، آن را صلوین گفته می شود. لیکن در اشعار عرب، لغت عرب، لفظ سلیبه یا سلبه آن را گفته می شود که زمان یک چوب است، آن چوب را ما می خواهیم که از نگاه آتش در آتش گرم کنیم. آن چوب کج است، آن کجی چوب را راست کنیم، آن را در آتش گرم میکنیم. بعد از گرم کردن، زمانی که گرم شد، کجی آن را راست کرده می شود، آن را گفته می شود لفظ سلبه. لہذا نماز به این معنا که اقامت الصلاة، انسان خود را از هر قسم عیوبات، از هر قسم کجی، از هر قسم آن اشیاهایی که سبب ضربه انسان وارد می شود، سبب نقصان انسان وارد می شود، خودداری می کند، می پرهیزد، خود را به راه راست می تواند که وصل بسازد، آن را گفته می شود که نماز. و مما رزقناهم ينفقون، آن چیزی که ما برایشان دادیم از آن خرج میکنند. لفظ انفاق در اینجا که هست، بعضی اقوال این است که زکات فرضی می باشد، بعضی اقوال از این است که صدقه نفلی می باشد.
صدقه فردی و نفلی. لیکن بعض روایات این است که اقوال مفسرین تا زمانی که حکم فرضیت زکات نازل نشده بود این لفظ عام بود، هر شخص به اندازه طاقت و تواناییش مال داشت در راه خداوند خرج میکرد. لہذا این لفظ عام است. انفاق برای مردم، برای رضای خداوند مال را خرج کردن انفاق گفته می شود. آیا جهاد بده باشد، برای مسافرین بده باشد، مساکین، فقیر، دردمند، احتیاجمند، بیوه، معذور، آن اشخاص هایی که وسایل ندارند، از نگاه شریعت عذر شرعی دارند، بیکسب بس می باشند، و برای همسایگان و برای ذوی الارحام، قرابت، خونی رشته‌داران داده شود، در انفاق شامل است. اما در اینجا یک عمل، یک نیت انسان شرط می باشد که در زمان خرج کردن رضای خداوند پیش رو داشته باشد. در نیتش مقصود و مطلبش این بوده باشد که من مال خود را خرج میکنم به خاطر رضای خداوند. اگر نیتش این بوده باشد انفاق از این رایگان ضایع نمی شود. ینفقون، در لفظ انفاق یک انسان در اهل عیالش خرج میکند، در خاندان خود خرج میکند، همچنین این انفاق است، همچنین این صدقه می باشد. اما در خانه بر اهل عیال خرج نکن و برای دیگر مردم ها بیتی، به خاطر شهرت، به خاطر که مردم تو را سخی بگویند. شریعت اسلام روادار نمی باشد به این چنین عمل. اولا نفس خود را اطمینان بساز، اهل و خاندان خود را اطمینان بساز، به ذوی القربا، ذوی الارحام، همسایه‌دارها، آن اشخاص هایی که در دیدار شما، نظر شما، پیش روی شما دیده می شوند، محتاج هستند، برای آنها شما خرج کنید. این را انفاق گفته می شود. و من الله التوفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. وصلى الله على النبي.